Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. How are you, my dear students? How do you feel today? Do you remember the senses? Bayatan manda hawasa. How many senses do we have? Great, excellent. What was the reading about? Very good, excellent. According to the reading, how many senses do we have? Great, very good. 9 senses. بسیار خوب. میفهم شما دیاتان هست درس گذشته ما. میبینین من پرسان میکنم از شما دیاتان هست و بر ما جواب میتین که درس ما درباره چی بوده، نظر و تکستی که ما خواندیم شما جواب میتین. Today's lesson also is related to the senses and we will talk more about the senses with the help of a grammar point. ما امروز هم درس ما درباره حواس هست، اما این بار یک بخش گرامری رو ما میخوانیم، یک نکته گرامری رو میخوانیم که بر شما کمک میکنه که زیادتر و خوبتر درباره سنس شما صحبت بکنین یا نوشته بکنین یا بخوانین. Today's lesson will be about see the board to know the today's lesson's title. To Unit 6, Lesson 3 and 2 pages, pages 62 and 63, the title of today's lesson will be a grammar point with the name of present perfect. That is a tense. So we will study a tense today. Before going to the grammar point that is our main title of today's lesson, let's see a conversation. Open your books to the first page I told you, that is page 62, and see the conversation. This conversation is between 2 students. Practice the following conversation. Number 1, student 1. Have you ever seen anyone use his or her hands to talk? چقدر سوال جالب است. من سوال شما هم میتونم داشته باشم. تا شما کسی رو دیدین که از دست یا از دست هایشان استفاده کنن به خاطر گپ زدن؟ تا حالا دیدین شما؟ Yes, I've seen Wahid. He uses the British Sign Language to talk to his brother. He's dumb. میگه بله من وحید دیدم. او استفاده میکنه از زبان علامت هایی که بریتانیایی هست یا بریتیش هست، از British Sign Language یک زبان هست. استفاده میکنه که صحبت بکنه با برادرش. او گنگه هست یا صحبت کرده نمیتونه، یعنی زبانش نمیتونه گپ بزنه، توانایی یا حس صحبت کردن خود از دست داده. What's the British Sign Language? British Sign Language چی هست؟ It uses gestures and signs for whole words. میگه اونا از حرکات دست و از علامت ها استفاده بر تمام لغت‌هاشون حرکت دارن و از حرکت ها استفاده میکنن. Sounds difficult. بسیار مشکل به نظر میرسه. The other sign language is simpler. یک علامت دیگه یا زبان دیگه هست که علامتاش آسانتر است. It uses a hand movement for each letter of the alphabet. اونا استفاده میکنن از حرکت دست برای هر حرفی از حروف الفبا. Okay? So, the conversation was about a dumb person, yeah? Have you ever seen these kinds of persons? من شما پرسان کرده بودم. شما تا حال قسم اشخاص دیدین؟ Let me write down the sentence on the board. Have you ever seen anyone who use her or his hands to talk? تا حالا کسی رو دیدین که از دست یا از پایش یا از دستهایش استفاده کنه برای صحبت کردن؟ من میتونم have you ever seen anyone uses، من uses هم میتونم استفاده کنم، who هم میتونم حذف کنم، بگویم uses. خب استفاده کنن. خب ببینیم به این جمله ما درس ما درباره همین جمله هست. ببینید استراکچری رو که شما در اینجا میبینین شاید تا حال خوانده باشین یا نخوانده باشین. من درباره کدام زمان گپ میزنم؟ آفرین، بسیار عالی. من میتونم تایملاین از این جمله رو بکشم سر تخته بر شما. ببینین این ما به انگلیسی میگیم تایملاین، یعنی یک خطی است که زمان ما در روی از اون نشان داده میتونیم. زمان ما، تایملاین ما این ناو هست یا پرزنت، بعد از این فیوچر میشه. صحیح است؟
future و قبل از این past. خب قبل از present ما past هست و بعد از این future هست. شما میتونید به ما بگویید این جمله در کجا هست؟ بسیار عالی، بسیار خوب. present نیست، درباره future هم نیست، پس درباره گذشته هست. اما زمان ما میفهمیم، یعنی ما معلوم هست برای ما که زمانش کی هست، دیروز هست، 2 روز پیش هست، 3 روز پیش هست، برای ما معلوم نیست. پس یک زمانی هست در گذشته که من هیچ نمیفهمم کدام زمان است. یعنی من از گذشته اگر شروع کنم در یک قسم میتونم بگم یک زمانی هست که از گذشته شروع شده و تا به حال، یعنی من از وقتی که به دنیا آمدیم یا از زمان گذشته تا به حال آیا کسی را دیدیم یا شما آیا کسی را دیدین که از دستهایش برای صحبت کردن استفاده کنه؟ پس زمان دایف مشخص نیست. چون زمان دایش مشخص نیست ما ایره میگیم present perfect و یا یک از میتونیم با استراکچر present perfect استفاده کنیم. چاکات ایره دیدین تایملاینه مال پاک میکنم بر شما استراکچرش هم نوشته میکنم و شما یاد گرفتین که زمان unclear است، یعنی time is unclear. من استراکچرش نوشته میکنم subject plus have or has. چی وقت have چی وقت has باز با هم گپ میزنیم. have or has plus verb 3 plus complement. خب verb 3 ما چی هست؟ شکل سوم فعل هست. این فعل چه قسم ما کار کنیم verb 3 را؟ یا ما میتونیم فعلای ما regular هست که ما میتونیم دی یا ed اضافه کنیم، یا فعلهای ما irregular هست بی قاعده هست که ما شکلش مکمل تغییر میکنه و ما باید او را حفظ کنیم. مثلا فعل ما که در اینجا ما داریم seen هست، شکل اولش در یادتان هست؟ بسیار عالی. The first form was see. چی بود؟ see. The past form در یادتان هست شکل گذشتهش saw. و حال امروز چی را خواندیم؟ در شکل سومش را خواندیم که seen هست. این رو میگن verb 3 یا شکل سوم فعل. شما باید فقط حفظ کنین چون این فعل ها irregular هستن. اما فعل هایی که regular هست فقط دی یا ed اضافه میکنیم که با شکل دوم تفاوتی نداره یا فرقی نداره. خب استراکچر شما دیدین. حالا من میخوام جمله بسازم. I have been in هرات. خب ما اگر جمله خود بگویم این قسم جمله جور کنم I have been in هرات، ما در هرات بودم. تایم برای شما مشخص نکردم، درست؟ ما دیگه اکسپرشن ها داریم که میتونیم استفاده کنیم که امروز من نمیگم چون درس ما خیلی طولانی میشه، ولی فقط شما اما قدر معلومات داشته باشین که present perfect tense، present perfect من این در سرش عنوانم نوشته میکنم present perfect. present perfect یک زمانی را نشان میده در گذشته که نامعین هست، نامعلوم هست. It shows an unclear time in the past. درست است؟ خب می جمله را جور کردیم. حالا من این جمله را منفی میکنم یا با نگاتیو. این پوزیتیو بود یا افرماتیو بود. نگاتیوش چی رقم هست؟ عنوان شما دیدین ما این پاک میکنم عنوان ما. نگاتیو I آفرین. ما به have ما فقط not اضافه میکنیم. I have not been و دیگه جمله رو نوشته میکنم. سوال چی رقم جور کنم؟ با question ما فقط have در سر جمله میارم. Have I been in هرات؟ خب این طریقه سوال جور کردن و منفی جور کردن جملات ما بود با present perfect tense. Now let's go to the book. See the book. In the book we have a chart. present perfect. داخل چوکات این قسمت ببینین I have contraction form یا مخففش یا کوتاه شدهش میشه I've. He has his. Have you ever seen anyone use sign language? Yes, I have. I have seen Wahid use it. No, I haven't. I have never seen anyone use sign language. خب یک بار دیگه من این قسمت بر شما سرتختم میگم، یک بخشی که ماند باز شما را تمرینات با هم کار میکنیم. ما بر شما در استراکچر گفتم که یا have استفاده میکنیم یا has. خب به have و کدام جملات؟ به I, you, we, they. با اینا ما چی استفاده میکنیم؟ have. و به she, he,
و it ما چی استفاده میکنیم؟ has. یعنی اگر ما جمله بالا رو تغییر بدم میتونم بگویم has she ever seen anyone or has he ever seen anyone. پس ما میتونم بجای have و بجای have has استفاده کنم وقتی که سابجکت ما he she و it باشه. Come back to the activity in the book. Part A, fill in the blanks with the correct form of the verb in parentheses. جملات مکمل بکنید. یادتان باشه که present perfect باید استفاده کنید. در خانه خالی ما باید present perfect استفاده کنیم و جمله رو مکمل بسازم. چی رقم جور کنم؟ structure یادتان است. Very good. I have started a new course on sign language. Have started. My brother told me about it. Very good. شما ببینید چقدر جمله رو مقبول جور کردین. میگم ما شروع کردیم یک کورس انگلیسی، یک کورس نو، یک کورس نو در زبان، علامت زبان ها یا همین زبان هایی که ما پیشتر خواندیم. گفتیم زبانی هست برای کسایی که نمیشنون. My brother told me about. برادر ما درباره از او به ما گفته. The instructor. خب من چه قسم جمله رو مکمل کنم؟ instructor یک نفر است. من باید چی بگویم؟ Very good. Has taught us. شکل سوم teach taught هست. The instructor has taught us some of the alphabets. استاد ما بعضی از حروف الفبایش برای ما درس داده. زمان مشخص نیست. میبینیم ما هیچ درباره زمان صحبت نکردیم. There is a special hand movement for each letter of the alphabet. یک حرکت خاص دست هست برای هر حرفش. این چی پر کنم باید؟ Very good. ببین not داره. من not با چی اضافه کنم؟ Very good. Excellent. به have. We have not taken. Very good. Taken all the letters yet. But I can form a few words using the letters. Very good. میبینیم چقدر مقبول شما میگین. I have learned. دیگه شما چقدر پر کنم؟ Very good. I have gone well so far. I never thought that learning sign language would be so interesting. خب جملات شما باز هم در خانه پیش خود یک بار کار کنین و خوبتر یاد بگیرین. Next page. In the next page we have an interesting activity that is writing. در صفحه بعدی میبینین یک فعالیت خیلی جالب داریم که چی هست؟ writing هست. پیش از اینکه ما رایتینگ بر شما کار کنم و بر شما بگویم چه قسم کار میشه، خب متوجه باشین ما یک چند کلمه رو بر شما میگم. شخصی را که ما the one who cannot speak we called. یادتان هست از متن درس، از conversation، کسی که صحبت کرده نمیتونست، ما کدام کلمه را استفاده میکردیم؟ Very good. That was dumb. خب شخصی را now what word we can use with the person who cannot see. کسی را که نمیتونه ببینه ما چی میگیم؟ blind. آفرین. blind. And the one who cannot hear. کسی که نمیتونه بشنوه چی ما میگیم را؟ Very good. thief. And the one who we have these three words. I want you to learn these three words beside the other words. این سه لغت هم یاد بگیرین. dumb, blind and deaf. Come back to the book. In the book, we have a writing part. Think of a person who has lost one of his or her senses. به شخصی فکر کنین که یک از اعضای حسی خود از دست داده باشه. یک بخش حس خود از دست داده باشه. Answer the following questions to write a short paragraph about him or her in your notebooks. شما درباره همین شخصی که دست داده یک از حواس خود یک پاراگراف باید کتابچه‌تان نوشته کنین. Person's name. شما اگر همچین شخصی را میشناسین خود نامش را نوشته کنین و اگر نمیشناسین تصور کنین یا یک شخص خیالی را، مثلا احمد، محمود، هر کسی که هست، یک نام اینجا نوشته میکنین. You have to answer these questions. اولی سوالا را جواب بدین که بتونین پاراگراف خود نوشته کنین. Why is this person special? چرا special هست؟ چرا خاص هست؟ میتونین جوابش قسم باشه. Because he or she cannot hear. به خاطر که نمیتونه بشنوه. Or because he or she cannot see. یا به خاطر که شخص نمیتونه ببینه.
or you can say that because he or she cannot touch something, because هر چیزی رو میتونین شما دلیل برین. دلیلی که این شخص شما نامش گرفتین دمی چارت. Next one. See the next. What did he or she do? چی کار انجام میده؟ پس چی فعالیت؟ وظیفه چی است؟ یا چی کار انجام داده؟ حتی میتونین شما بگوین که چی کاری رو برای پر کردن این نقص خودش یا مشکلی رو که داره چی کار انجام داده میتونه. مثل که ما در کنورسیشن داشتیم که لنگویج ساین استفاده میکرد، یک زبان خاص. Who is he or she? کی هست؟ معرفیش کنین. student هست، چند ساله هست، میتونین از کجا هست یا معلوماتی درباره خود شخص نوشته کنین. When did he or she lose it? چی وقت میره از دست داده می حس خوده؟ When did he or she lose it? کدام وقت این حواس خود از دست داده؟ از وقت تولد از دست داده یا چند سال پیش از دست داده؟ یا چی شاید حادثه‌ای برش پیش آمده؟ Next question is which sense did he or she lose and when? کدام حواس خود از دست داده و چی وقت؟ باز هم به سوال قبلی هم میتونه می باشه. How is he or she dealing with this difficulty? چه قسم امرای از این مشکلی که برش آمده این مواجه شده؟ چی کار انجام میده؟ مثلا آیا افسرده هست، unhappy هست و یا اینکه یک رفته و صنف‌ها یا مکتب‌های خاص از او را میخوانه و ادامه میده. من پس از شما چی انتظار دارم؟ یک پاراگراف نوشته کنین، اول سوالا رو جواب بدین پیش خود و بعد از او شما پاراگراف نوشته بکنین. اگر کسی را به این مشخصات نمیشناسین خیر است، از پیش خودتان و فرضی یک چیزی را نوشته بکنین، یک پاراگراف. So today's lesson was about using present perfect tense in different sentences, and we have practiced the present perfect tense in a conversation. ما present perfect در یک محاوره تمرین کردیم. بعد از او با هم اکسرسایز یا تمرینات دیدیم. خانه خالی ها رو شما پر کردین که دوباره پر میکنین. در خانه حتما دوباره کار میکنین و present perfect کار میکنین، استفاده میکنین در خانه خالی ها. و همچنین ما با هم یک بخش رایتینگ کار کردیم و شما قرار شد یک شخصی را پیدا بکنین که یک از حسای خود دست داده باشه. اگر نمیشناسین هم شما فرضاً یک نفر در نظر بگیرین و درباره اون شخص نوشته کنین. First you have to answer the questions, then you have to write a paragraph. You can write a paragraph about that person who maybe has lose one of her or his senses. یک از احساس حواس خود که دست داده شما دربارش نوشته کنین. That was your homework and that was our lesson. I hope you learned something from this lesson and I hope you practice a lot at home and make sentences with the present perfect tense and try to read the conversation again and practice the practice the exercises and try to write the homework. Have a good time.